قبلا گفته بودیم که ارزش هر خونه از سمت چپ رو باید حفظ باشیم. یعنی ما وقتی که 8 بیت داشتیم از سمت چپ باید یکی یکی ارزش خونه ها رو حفظ بودیم تا توی آی پی ادرس و تبدیل دسیمال به باینری از اون استفاده می کردیم. حالا با توجه به اینکه شما ارزش نت ماسک رو یاد گرفتین و گفتیم که بستگی به اینکه هر خونه به چه صورت اون یک ها قرار بگیره، از سمت چپ ارزش ها به این صورت میشه: 128 192 224 240 248 252 254 255. براتون یه مثال میزنم: IP 192 168 12 0 به صورت فیشورز این /24 یعنی اینکه 3 تا 255 0 هستش. من اگه بخوام پامو فراتر بذارم و این رو به اندازه 2 تا بیت ببرم جلو، یعنی بکنم 192 168 12 0 /26، چون دو تا بیت رفتم جلو میشه یه بیت دو تا بیت. ساب نت ماسک من به این صورت تغییر میکنه: 255 255 255. پس 24 تا اول دست نخورده، دو تا اضافه شده بهش، آخری دیگه صفر نمیشه، میشه 192 چون من دو تا بیت اومدم جلو. 192. بازم خدمت عرض میکنم اگر متوجه نمیشین یا یه مقدار تو درکش مشکل دارین، نگران نباشید، ما خیلی مثال میزنیم در ادامه و این مطلب کامل براتون جا میفته. پس این اعداد رو به عنوان ماجیک نامبر یا اعداد طلایی خودتون حتما حفظ داشته باشین و به این همین ترتیبی که من نوشتم بنویسین. یاد گرفتنش مشخصه، شما از قبل این رو بلد بودین که ارزش هر خونه از سمت چپ میشه 128 64 32 و همینطور. بخواین این عدد رو به دست بیارین، اولین عدد که همون 128ه، 128 با 64 جمع بشه این خونه رو میسازه، شده 192. این 192 با 32 جمع بشه این خونه رو میسازه. 224 با 16 جمع بشه این خونه رو میسازه. 240 با 8 جمع بشه 248. یعنی شما از اولین خونه میتونید سایه رو بسازین و در ادامه انقدر با این اعداد کار میکنید که این اعداد ملکه ذهنتون میشه و اون رو حفظ میکنید. در ادامه که میخوام براتون سابنتینگ و سوپرنتینگ رو بگم، براش روش های تدریس زیادی وجود داره، هر کسی اون رو به یک صورت تدریس میکنه، اما من میخوام به صورت اصطلاحا میگفتن نکات کنکوری و راه حل های میانبری بهتون یاد بدم، هرچند که به شما راه حل اصلیش رو بهتون عرض خواهم کرد، اما با این راهی که من خدمتتون عرض میکنم شما سریعتر میتونین به جواب برسید، مخصوصا تو آزمون ها. آی پی ادرس 192.168.1.0 رو در نظر بگیریم با ساب نت ماسک یا نت ماسک 3255.0. من اون رو به صورت آی پی و ساب نت ماسک رو به صورت باینری یا دو دویی در میارم و میبینید که 192 معادل این قسمت میشه، 168 این قسمت و همینطور ساب نت ماسک هم که متوجه میشه. خب الان تو این آی پی ادرس نتورک من هست 192 168 10. برادکست من چی هست؟ برادکست من آخرین آی پی که قابل استفاده هستش. خب من مرز بین نتورک و هستم این قسمت هستش. این خونه ها رو من هر جوری در نظر بگیرم تو بهترین حالت اگر همش هم یک بشه به من عدد 255 رو میده. پس آخرین آی پی من 255 هستش. پس آدرس برادکست من میشه 192.168.1.255 که ما گفتیم از این دوتا آی پی نمیتونیم روی دستگاهمون استفاده کنیم و جای ست کنیم. اولین آی پی قابل استفاده من هست 192.168.1.1. آخرین آی پی قابل استفاده من یه دونه از برادکست کمتره، یعنی یه دونه قبل برادکست هم میشه آی پی قابل، آخرین آی پی قابل استفاده من 192.168.1.254. چه تعداد آی پی قابل استفاده دارم؟
خب فرمول قبلا خدمت عرض کردم، 2 به توان h منهای 2. h تعداد این خونه ها بود، تعداد قسمت بیت های هست من بود که 8 تا هستش. 2 تا هم ازش کم کنم به خاطر اینکه از نتورک و برادکست نمیتونم تو شبکه استفاده کنم، پس میشه 2 به توان 8 منهای 2 که من عدد 254 تا میده. پس من الان 254 تا IP رو میتونم استفاده کنم. خب من میخوام این شبکم رو نصف کنم، این 254 تا رو نصف کنم و اون رو تبدیل به 2 تا شبکه کنم. با این کار من دارم از قسمت هستم IP هامو کم میکنم، چون میخوام اون رو نصف کنم به 2 تا شبکه، پس قسمت هست من داره کم میشه و دارم به نتورکم اضافه میکنم. خب من میخوام اینو تبدیل به 2 تا شبکه کنم. برای اینکه 2 تا شبکه داشته باشم، 2 به توان چند باید برسه، چند تا بیت من میخوام تا که به من 2 تا شبکه بده؟ خب مسلم عدد 1. این عدد 1 یعنی اینکه من یه دونه پامو از قسمت نتورک فراتر بذارم و به قسمت هستم در واقع تجاوز کنم، یه دونه از هستا رو بدزدم، اون رو 1 کنم و سایر خونه ها رو بهش کاری ندارم و برای من باقی میمونه به عنوان خونه هست. پس من چی گفتم؟ من میخوام این IP ادرس 192.168 رو به 2 تا شبکه مساوی تبدیل کنم. IP هم تعدادش زیاده، به جای اینکه 254 تا IP داشته باشم میخوام اون رو نصفش کنم، چون استفاده کردم از لفظ 2 تا شبکه، حرفی از هست نیاوردم، حرفی از تعداد کاربرا نیاوردم، گفتم میخوام 2 تا شبکه داشته باشم. برای اینکه من 2 تا شبکه داشته باشم، چون سیستم باینریه من چند تا بیت نیاز دارم، خب پایه من 2ه، تعداد بیت هایی که نیاز دارم 2 به توان 1 هستش، یعنی من یه دونه باید پامو فراتر بذارم از اون آدرس نتورکم و یه بیت رو اضافه کنم. وقتی که پامو فراتر بذارم آدرس من میشه 192.168.1.0، دیگه /24 نیست، چون یه دونه رفتم جلو میشه /25، چون پامو یه دونه بردم جلو. خب من پامو یه دونه بردم جلو، یعنی اینجا سابنت ماسک من به چه صورت تغییر میکنه؟ میشه 255 255 255 یه دونه رفتم جلو. خب عددش چند میشه؟ عدد 1000 برای من عدد این رو میده، ارزشش میشه 128، به همین سادگی. حالا آدرس برادکست من به چه صورت میشه؟ من اینجا 7 بیت برای هستم وجود داره که میتونم ازش استفاده کنم. تو بهترین حالت اگر همه اینا رو یک هم در نظر بگیرم به من عدد 127 میده. پس آخرین IP که قابل استفاده دارم IP 127 هستش. اگر یه دونه بالاتر برم وارد یک شبکه دیگه میشم، وارد یک قسمت دیگه میشم. پس برادکست من به صورت 192.168.1.127 هستش /25. اولین IP چنده؟ 192.168.1.1. آخرین IP چنده؟ یه دونه از برادکست کمتر، 192.168.1.126. چند تا خونه به من IP، چند تا در واقع IP ادرس به من میده که قابل استفاده است؟ 2 به توان H منهای 2. چند بیت دارم الان؟ خب یه بیتو کم کردم از 8 تا، دادم به نتورک 7 تا واسم مونده. 2 به توان 7 منهای 2، 2 به توان 7 میشه 128. 2 تا ازش کم کنم 126 تا IP قابل استفاده به من میده. گفتم 2 تا شبکه میخوام به من بده. خب این شد یه شبکه، شبکه اول من. حالا IP ادرس بعد آخرین IP من که برادکست یه دونه بهش اضافه بشه به این صورت میشه 192
168 1 128 اسلش 25. این 128 به چه صورت اومده؟ خب من تو حالت اول اولین شبکه رو اینجوری در نظر گرفتم که این عدد صفر باشه و این خونه ها رو هر جوری من تغییر بدم عدد 127 رو بهم میده. حالا تو این شرایط در نظر گرفتم این عدد 1 باشه. خب این عدد 1 باشه، همه خونه ها صفر باشه، عدد 128 رو به من میده که اولین آی پی و آدرس نتورک من هست. خب حالا اگه همه خونه ها تو بهترین حالت هم 1 باشه، یعنی 8 خونه من 1 باشه، عدد 192 168 1 255 رو میده که اسلش 25 هستش. اولین آی پی قابل استفاده من میشه یه آی پی بعد از نتورک من، یعنی 192 168 1 آی پی نتورک من 128 میشه 129. آخرین آی پی قابل استفاده من یه دونه قبل برادکست منه، 192 168 1 254. چند تا آی پی ادرس دارم قابل استفاده باشه؟ خب هنوزم ما 7 بیت رو داریم به عنوان قسمت هستمون، پس مثل همون قبلیه میشه 2 به توان 7 منهای 2 که همون 126 تا خونه میشه. پس من یه آی پی ادرس داشتم با آدرس 192.168.1.0 که به صورت پیشفرض سابنت ماسک اون بود 255.255.255.0. این رو شکوندم به دو تا شبکه با اندازه مساوی، یعنی این یه دونه آی پی رو شکوندم نصف کردم به دو تا آی پی ادرس 192.168.1.0 192.168.1.128. در واقع یه نتورک هم تبدیل شد به دو تا نتورک که تو هر کدوم این نتورک ها به صورت مساوی 126 تا آی پی وجود داره. به این عمل که من از یه دونه هستم کم کردم و به نتورکم اضافه کردم و محدوده نتورکم رو افزایش دادم، اصطلاحا میگن سابنتینگ. پس مفهوم سابنتینگ این هستش که من پام رو از قسمت نتورکم فراتر بذارم، از هستم کم کنم و به نتورکم اضافه کنم. یعنی این که از تعداد آی پی ادرس های قابل استفادهم کم کنم، کم به معنی نادیده گرفتن نیست، یعنی این که اون رو به شبکه های کوچیکتر، ساب نتورک های کوچیکتر تبدیل کنم و تو هر کدوم از اون ساب نتورک ها فعلا به صورت پیشفرض به تعداد مساوی هست یا آی پی ادرس قابل استفاده داشته باشم. پس اصطلاحاً به این کار من ساب نتینگ میگن. عکس عمل ساب نتینگ سوپر نتینگ هست، یعنی این که من از قسمت نتورکم کم کنم و به هستم اضافه کنم و مرز بین نتورک و هستم به این صورت میشه. دیگه من 24 بیت اولم به عنوان سابنت مک در نظر نمیشه و یه دونه کم شده، شده اسلش 23. و اینجا که قبلا 8 تا خونه به عنوان هست در نظر گرفته شده بود، 9 تا خونه به عنوان هست در نظر گرفته شده، همونطور که تو شکل میبینین 9 بیت شد جزء قسمت هست من. خب آی پی من به چه صورت تغییر میکنه؟ من اومدم یه دونه کم کردم، برای اینکه کم کردم میام از این ور در نظر میگیرم. توی ساب نتینگ میومدم اضافه میکردم، از این قسمت حرکت میکردم. توی سوپر نتینگ وقتی میام کم میکنم از قسمت هستم به از قسمت نتورکم و به هستم اضافه میکنم، از این ور حرکت میکنم. اما توی این برای سوپر نتینگ، اما برای ساب نتینگ میام از این ور حرکت میکنم. خب ما چون سوپر نتینگ داریم و یک خونه اومدم کم کردم، اینجا در نظر میگیریم.
پس شبکه من به این صورت میشه 192 168. اینجا دیگه یک نمیشه. چرا؟ چون ما وقتی که قسمت در واقع سابنت ماسک همون ضرب در آدرس نتورک هم کنم، تا اینجا قضیه به عنوان در واقع نتورک من هست و این عدد یک رفته جزء قسمت هست من، و وقتی در قسمت هست من که صفر هست ضرب بشه میشه صفر. پس اینجا من اون چیزی که توی این قسمت دارم و به عنوان نتورک هم هست الان صفره و قسمت بعدیش هم که قاعدتا صفره. پس یه بار دیگه میگم این 192 تغییر نکرد، این 168 تغییر نکرد. تو قسمت اکتد سوم من یه بیت اومدم عقب‌تر، یعنی این قسمت شد قسمت نتورکم برخلاف قبل که 8 بیت کامل بود. این عدد یک من رفت قسمت هست من و زمانی که ضرب در سابنت ماسک من بشه که این قسمت صفر شده، ضرب این دوتا با هم عدد صفر رو به هم میده. پس آی پی آدرس من میشه 192.168.0.0. برادکست من به چه صورت میشه؟ توی بهترین حالت اگر تمام این خونه ها یک در نظر گرفته بشه، این خونه اگر تو بهترین حالت یک در نظر گرفته بشه، روشن بشه، به من عدد یک رو میده. و اگر این خونه ها تو بهترین حالت همشون یک در نظر بگیریم، یعنی من همه آی پی ها رو روشن کنم، به من آدرس 192 168 1255 رو میده. اولین آی پی به چه صورت میشه؟ اولین آی پی میشه یه دونه بعد نتورک 192 168 01. آخرین آی پی چجوری میشه؟ یه دونه قبل برادکست 192 168 1254. من چند تا آی پی دارم؟ 2 به توان HMN های 2. خب HMN شده 9 تا. 2 به توان 9 من های 2. 2 به توان 9 میشه 512. 2 تا ازش کم کنم میشه 510 تا. پس شبکه 192.168 من، 192.168 من که قبلا این آدرس به من 254 تا IP قابل استفاده میکرد، با سوپر نتینگ من کاری کردم که تعداد IP های من به 510 تا افزایش پیدا کرد. باز هم خدمت رو عرض میکنم این مطالب یک مقدار سنگینه، نیاز هست که شما مطالب رو از قبل خوب فهمیده باشه و اینجا به کار ببرید. خب من تو این مثال اومدم به صورت خیلی جزئی براتون توضیح دادم که چرا اعداد به این صورت شده با بیت هایی که وجود داشته. از مثال بعدی به بعد دیگه نمیام این جزئیات رو خدمت رو عرض کنم، به صورت نکات و ترفند هایی که وجود داره سریع با هر سابنت ماسکی بهتون میگم که شبکه من حالا اگه سابنتینگ شده یا سوپرنتینگ شده چه تغییری میکنه. خب به این مثال نگاه کنید. دیفالت سابنت ماسک یا نت ماسک برای کلاس بی بود 2255.00. من اینو به باینری دوباره براتون مینویسم فقط برای اینکه شکل باینریش هم دیده باشین. خب من دیگه اولین آی پی و آخرین آی پی قابل استفاده و اینا رو براتون نمینویسم، فقط مینویسم آدرس نتورک و برادکست چیه، دیگه شما فهمیدین که بقیه چیزها چجوری به دست میاد. من قصد دارم برای شروع که سابنتینگ هست این شبکه رو مثلا 2 بیت برم داخل. وقتی 2 تا بیت برم داخل 2 به توان 2 یعنی 4، یعنی این 2 تا بیتیه من که من میخوام برم داخله وارد قسمت هستم بشم، از هستم کم کنم و نتورکم اضافه کنم. دو تا بیت یعنی اینکه 2 به توان 2 4 تا شبکه جدید به من میده، یعنی شبکه 172.16.0.0 تقسیم میشه به 4 تا شبکه هم اندازه، از یک شبکه تبدیل شد به 4 تا شبکه. خب من 2 تا بیت میخوام منم داخل بشم، یعنی اینکه قبلا مرز من از اینجا بوده، حالا میام مرزمو از اینجا قرار میدم، مرز بین نتورک و هست من. این دوتا صفر من دیگه جزء هست نیستن تو قسمت سابنت ماسک،
جزء قسمت نتورکم، پس اون رو یک در نظر میگیرم. خب دو تا رفتم جلو، دو تا وقتی برم جلو گفتیم ساب نتینگ از این ور حرکت میکنیم، دو تا یعنی اینجا. میخوام همه رو بهتون به صورت فرمولوار بگم. عدد جدید ساب نت ماسک من میشه 192، یعنی که ساب نت ماسک من از 255 255 دو صفر به صورت 255 255 192 اکتد آخرم که دست نزدیم همون صفر قرار میگیره. پس ساب نت ماسک جدید من به این صورت شد، به صورت 192، چون من دو تا بیت اومدم داخل. همینطور که جلو میریم متوجه میشین که چرا گفتم این دوتا خونه های جدول رو حفظ داشته باشین، خیلی مهمه. آدرس من شد 255.255.192.0 شد نت ماسک جدید من. من قراره الان 4 تا شبکه بسازم. خب من اینجا دوتا بیت دارم، با دو بیت میتونم 4 حالت داشته باشم، یا حالت اول دوتا صفر باشه، یا حالت صفر یک باشه، یا حالت یک صفر باشه، یا حالت یک یک باشه. این رو الان من براتون عرض کردم، اما تو نکات نیاز نیست شما اینجوری اینقدر جزئی بررسیش کنید، بهتون میگم چیکار کنید. چون من اومدم از سابنت 192 استفاده کنم، یه نکته اینجا خدمت عرض کنم، طول شبکه های من 64 تا 64 تا میشه. پس من اومدم از سابنت 192 استفاده کنم با اون سابنت جدید، متناظر اون دارم 64 تا 64 تا جلو میرم. خب پس 4 تا به من میده. اولین آی پی هم میشه 172.16.0.0 قبلا بود /16، یعنی دو تا اکتل استفاده شده بود، دو تا بیت به این 16 اضافه شد، شد /18. برادکستش به چه صورت میشه؟ شبکه من 64 تا 64 تا میره جلوته جلو، من یه دونه از 64 کم کنم میشه برادکست من. الانم علتش رو براتون میگم. 172.16.63. ببینید تو اینجا تو بهترین حالت من الان اینجا 6 تا بیت دارم که میخوام ازش استفاده کنم. حالت اول دو تا صفره، یعنی این دو تا ثابت صفره. اینا رو هر جوری من تو بهترین حالت یکم در نظر بگیرم، عدد 63 رو به من میده. برای اینکه ما اینجوری خودمون درگیر نکنیم حساب کنیم، این بلاکی که اینجا داریم گفتیم بلاکمون 64 تا 64 تا جلو میده، یه دونه ازش کم کنیم. اگه بلاکمون اینجا بود 32 تا 32 تا پیش میرفتیم، یه دونه از 32 کم میکردیم، برادکستمون شد 31. پس اولین نتورک من شد 172.16.00، دومیش 172.16، یه دونه به 63 که آدرس برادکست اضافه کنم خونه بعدیمون به دست میاره که 64 هست. برادکست این چی میشه؟ 64 تا به این 64 اضافه کنیم که آدرس بعدیمون بشه میشه 128. یه دونه ازش کم کنم به من عدد 127 میده. 172.16.127.0 ببخشید 255. من یه اشتباهی هم کردم اینجا، باید می‌نوشتم 255. چرا؟ ما گفتیم تو بهترین حالت اینا رو یک در نظر بگیریم. خب تو بهترین حالت اینا که یکن، اینا هم یکن دیگه، تو بهترین حالت. پس وقتی اینجا به من عدد 63 رو داد، اینجا هم به من تو بهترین حالت عدد 255 رو میده. پس برادکست هم میشه 163.255.255 به این صورت. اینجا هم به همین صورت دومین خونه در نظر میگیریم، یعنی اینجا بشه این قسمت بشه 0.1 یعنی 64. بقیه خونه ها تو بهترین حالت یک هم در نظر گرفته بشه به من عدد 127.255 رو میده. بریم سومی، چون گفتیم 4 تا نتورک تبدیل میشه دیگه، ما دو تا بیت اومدیم داخل، دو یعنی این که دو بیت یعنی 2 به توان 2، یعنی 4 تا شبکه به من میده. 64 تا دوباره باید برم جلو. 64 تا من اگه به این اضافه کنم میشه 172.16.128.0. اینا همه /18 هستن و آی پی برادکست من میشه 172.16.191، چون آدرس شبکه بعدی من 192 هستش،
255 و چهارمین نتورکی که دارم میشه 172 16 192 چون به 128 64 اضافه شد 0. برادکستش هم میشه 172 16 255 255. دیگه از اینجا یه آی پی دیگه به این اضافه بشه، این از 16 خارج میشه و 17 میشه. برای همین پس از رنج من خارج، دیگه بیشتر از این من پیش نمیرم. من هدفم بود اینو به 4 تا نتورک تبدیل کنم که کردم. میبینید پس من اومدم آی پی 172.16.0.0 رو با سابنت ماسک /16 دو بیت اومدم جلو، اون رو به 4 تا نتورک شبکه تبدیل کردم. بازم میگم این مباحث خیلی مهمه و نیاز هست شما خیلی تمرکز داشته باشین. بهتون پیشنهاد میکنم که چندین بار ویدیو رو مشاهده کنین تا مطلب رو به خوبی درک کنین. حالا هدفم اینه که بیام سوپرنت کنم. برای سوپرنت گفتیم از این ور حرکت میکنیم. خب برای سوپرنت هم بیاییم مثل سابنت دوتا بیت کم کنیم، یعنی اینکه مرزمون رو بیاریم اینجا، اینها رو بیاریم جزو هستمون تبدیل کنیم. الان /16 من شد /14 و قسمت هست من که 16 تا بود شد 16 بیت برای هست. ببینیم آی پیون به چه صورت تغییر میکنه. این عدد همون عدد 16 منه، 172 هم که دست نخورد، این قسمت هم که اصلا بهش دست نخورد تبدیل شد به 172 16 0 0. برادکست من به چه صورت میشه؟ تو بهترین حالت اگر همه این خونه ها یک در نظر گرفته بشه، تو بهترین حالت این 16 دو تا سه تا بهش اضافه میشه، یعنی تو بهترین حالت این دو تا بشه میشه 19. پس برادکست من میشه 172 19 255 255. یه نکته عرض کنم خدمتتون، برای به دست آوردن برادکست شما اینجوری در نظر بگیرید، من دو تا بیت اومدم عقب، درسته؟ پس چون دو تا بیت اومدم عقب، به اندازه ارزش این اضافه میشه به 16 من، یعنی عدد 16 من سه تا بهش اضافه شد شد 19. یک ترفند هایی هستش که شما سریعتر اینا رو به دست بیارید. سایر خونه هم که آخرین آی پی هستش به این صورت در نظر گرفت و سابنت ماسک من به این صورت تغییر میکنه. خب من سابنت ماسک اولم دست نخورد، سابنت ماسک دوم دست خورد، یعنی که این 8 تا 9 10 11 12 13 14 میشه چند؟ 252. یعنی /16/14 سابنت ماسکش به این صورت میشه 255 252 0 0. چون من دو تا بیت اومدم عقب و مرزم شد اینجا، مرز بین نتورک و هستم، پس سابنت من تغییر میکنه میشه 252. اینکه سابنتینگ و سوپرنتینگ کجا کاربرد داره تو ویدیو بعدی مشاهده خواهید کرد و خیلی پر کاربرد مباحث سابنتینگ و سوپرنتینگ، خیلی نیاز هست شما تمرین کنین. این جدول رو حتما به خاطر داشته باشید، این جدول خیلی جدول مهمی است. جدول اول رو از قبل به خاطر داشتین، عدد 1 2 4 8 و همین صورت تا 128 رو. قسمت سابنت ماسک به این جدول اضافه شد که اعداد رو میبینید و بهتون گفتم این اعداد از کجا به وجود اومد. اگر این جدول رو به خاطر داشته باشین، با استفاده از ترفندها تا حالا تو ویدیوهای بعدی ما مثالهای بیشتر براتون حل میکنیم، میتونین به خوبی این مفاهیم رو یاد بگیرید. یک سایتی هست که آدرسش رو به اینجا به این صورت میبینین. تو این سایت خیلی خوب میتونین راجع به سابنتینگ و سوپرنتینگ شما تمرین داشته باشین. من سایت براتون میارم، سایت هست آدرسش به این صورت که مشاهده میکنید. بعد وارد سایت که شدین شما به راحتی آدرس مورد نظرتون رو مینویسین، میگین الان چه سابنتی داره. حالا اگر میخواین از اون کم کنید به صورت سوپرنت یا به اون اضافه کنید به صورت سابنت، اینجا نوشته
برای مثال من اینو میخوام تبدیل کنم به /26. قشنگ میاد براتون محاسبه میکنه، بهتون میگه این کاری که شما کردین سابنت در واقع سابنت ها رو براتون مینویسه، کلاس ها رو براتون نشه و نوشته که تو هر سابنت شما چه تعداد آی پی دارین، اولین و آخرین آی پی تون به چه صورت است. این سایت بسیار مفیده، بهتون پیشنهاد میکنم که تا میتونید تمرین کنید تو این سایت، اول خودتون تمرین انجام بدین و بعد جوابتون رو با جوابی که تو این سایت هست مطابقت بدین. این ویدیو یه خورده تایمش زیاد شد، اما به نظرم نیاز بود که راجع به ساب نتینگ و سوپر نتینگ به این مقدار صحبت بشه. اگر بازم مشکلی داشتین نگران نباشین، ما تو ادامه انقدر مثال میزنیم که این مطالبی که گفته شده ملکه ذهنتون میشه.